سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی بامزه در مورد زندگی گربه ها در خدمت شما هستم. بازی کیوتو نونکو. این بازی در سال 2024 عرضه شده و طراح اون سدریک میلر هست. همینطور کار تصویرسازی این بازی رو جرمی فلوری انجام داده. در لحظه‌ای که این ویدیو داره ضبط میشه، رنک اوورال 7201 رو داره، امتیاز 6.6 و سختی 1.73 از 5. کیوتو نونکو معنی گربه های شهر کیوتو هست. شما در نقش یکی از 4 گربه این بازی در شهر کیوتو میچرخید و تقریبا همه کارهایی رو که یک گربه انجام میده انجام میدید. ممکنه که با پسر بچه‌ای که از مدرسه برمیگردید دوست بشید، یا با گربه شرور همسایه دعوا کنید، یا غذای یکی از بازیکنان دیگر رو بدزدید. در طول مسیر شما مهارتاتون بالاتر میره و میتونید از درختان بلندتری بالا برید یا روی شیروانی‌های بلندتری جستجو کنید. این بازی اگر که عاشق گربه هستید حتما بهتون پیشنهاد میشه. پر از جذابیت و پر از گربه‌های بامزه. بریم ببینیم داخل این باکس زیبا چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ بازی کیوتو نونکو، ببینیم که گربه‌های کیوتو تو چه شرایطی بسته‌بندی شدن و داخل این باکس زیبا چه چیزایی هست. من شیرینگ رو باز کنم. بسیار خوب. خب اینجا رو می‌خوام تمیز کنم. بسیار خوب. این باکس جذاب بازی هست، خیلی باکس خوشگلی هست و این گربه خیلی ملوسی که این بالا نشسته. در سمت چپ باکس این نقش رو داریم، در سمت راست این نقش رو، بالای باکس و در نهایت پایین باکس. در پشت باکس هم نمایی از چیدمان بازی طبق معمول و بازی برای 2 تا 4 نفر هست. 35 دقیقه زمان میخواد و برای بالای 8 سال در واقع طراحی شده. خب بریم باز کنیم ببینیم که داخل باکس چه چیزی هست. داخل باکس یک نقش خیلی زیبایی هست. همین یه نقش ساده خیلی به نظر من باکس رو جذاب میکنه. رول بوک بازی که رول بوک خیلی مختصری هست. کامپوننت بازی، المان هایی که در بازی استفاده میشه، چیدمان، دور هر بازیکن، اکشن هایی که میتونه انجام بده، ابیلیتی ها، فایتینگ یا دعوا یا مبارزه که داره، شکار و بقیه ایتم ها. خب یک برگه دیگه اینجا هست که سناریوهای در واقع بازی هست. بوکلت سناریوها هست که چندین سناریو مختلف رو شامل میشه، 7 سناریو و این هم یک برگه هست که در واقع خلاصه قوانین بازی رو نشون میده. بریم سراغ پانچ بورد ها که تعداد خیلی زیادی هم هست. خب اولی در واقع گربه هایی هست که شما احتمالاً با اونها دعواتون خواهد شد. یک سری آیتم دیگه اینجا هست. اگر که دقیق بتونید ببینید بخشایی از مپ در واقع بازی، ظرف غذاهای گربه در پشت به این صورت هست. اینها باکس های سبز رنگی هست. این پانچ بورد اول، یکی رو من پانچ کنم. ضخامت خیلی زیادی نداره ولی جنسشون مناسبه، واقعا ضخیم نیستن خیلی. پانچ بورد دوم که یکیش هم پانچ شد، باز بخشی از نقشه بازی. افرادی که شما میتونید با اونها در واقع دوست بشید یا ارتباط برقرار کنید به عنوان یک گربه در کیوتو، و آیتم هایی که هست، شخصیت هایی که در بازی وجود داره و همینطور پرندگان یا حتی حشرات دیگری در پشت هم به این ترتیب هست. این توکن ها با نقش پنجه گربه هم خیلی جذابه. خب یکی از بورد های بازیکن ها، یک گربه خیلی توپل که روی یک پشت بام لم داده. باز یک سری آیتم دیگه هست، درختانی که هست، جعبه هایی که هر کدوم از این جعبه ها پانچ میشه و
حالا در انتها من نشونتون خواهم داد. باز اینها هم بورد بازیکن‌ها هست که داخلش پانچ میشه. اینها رو هم بعد به شما مفصل نشون میدم. در پشت هم همون نقش هست ظاهرا. پشت روی اینها اجازه بدید چک کنم من. ظاهرا نه، فرق میکنه با هم دیگه. بله با هم فرق میکنه. بسیار خوب. این از این. بریم سراغ گربه دوم. یک گربه سیاه رنگ که باز در پشت و رو بردش متفاوته. درخت ها، اون صندوقچه و برد شخصی. گربه سوم همون گربه است که در روی جعبه هم بود. بالا یک تیر چراغ برق نشسته. 2 تا جعبه‌ای که اینجا هست. برد شخصی در پشتم به این ترتیب. شخصیت چهارم، گربه چهارم، برد خودش در پشت. توکن هایی که هست به شکل زنگوله گربه، خیلی جذابه، با مزن خیلی. و یک نشان که فرست کنم، بله فرست پلیر توکن هست. و این پانچ بورد تماما جعبه هایی هستش که باید سرهم بشه، ساخته بشه، که بعد این رو من نشونتون خواهم داد. پانچ بورد بعدی باز شخصیت هایی هست که شما در شهر کیوتو به عنوان یکی از گربه های شهر کیوتو باید باهاشون ارتباط بگیرید. 2 تا شخصیت پدر بزرگ و مادر بزرگ همینجا هستن که 2 شاخ سوار هستند و در شهر تردد میکنن. در پشتش هم باز همین ها هست. یک برد اینجاست که شبیه یک تومار هست که داره باز میشه. جالبه. ضخامت عیناً مثل بقیه پانچ بردها هست. و برد اصلی که در واقع نمایی از شهر کیوتو هست ظاهراً. در پشت هم به همین ترتیب. اجازه بدید من ببینم که به نظر میاد که پشت رو با هم متفاوت باشه. این رو بعد حالا باید دقیق تر ببینم. خب یک سری در واقع پایه برد هست. فکر میکنم پایه‌ای که داخل خود پانچ بورد ها هست نازک بوده اگر اشتباه نکنم طبق چیزی که من خوندم، و این پایه‌ها که مقدار ضخیم تر هست در واقع گنجونده شده توی باکس. یک سری توکن و بریم سراغ قسمت هیجان انگیز. داخل باکس هم همون نقش درب رو داریم. یک جدا کننده معمول هست ولی جنس خوبی داره، محکم هست مقواش. قسمت جذابش شاید این در واقع گربه هایی باشن که خیلی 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 جذابه. بذارید من یه مقداری هم بیام نزدیک. این 4 گربه‌ای باشن که اینجا هستن. خیلی وزن زیادی دارن. لاستیکی هستن، نرم نیستن ولی لاستیکی هن و خیلی حس خوبی دارن. سراشون هم یه مقداری حرکت میکنه همونطور که میبینید. من اگر به شما اینجا نشون بدم و میگم خیلی حس خوبی دارن، وزن خیلی خوبی دارن، سنگین هستن و خیلی خیلی خوشگلن. خب بریم سراغ این آیتم. 2 تا تاس هست. تاس ها چوبی هن و سبک. اول که دیدم فکر کردم که اینها برچسب هست ولی برچسب نیستن و پرینت شدن اینجا. کیفیت معمولی دارن. خیلی تاس‌های هیجان انگیزی نیستن راستش. یک سری کیوب نشانگر به رنگ بازیکن‌ها. یک سری بذارید ببینیم از کجا باید باز چه خواهد. یک سری پاکت اینجا هست. پاکت‌ها خیلی خوشگلن. شکل پاکت‌های نامه که سناریوهای مختلف شاید داخلش قرار میگیره. اگر اشتباه نکنم در واقع مربوط به سناریوهای مختلف هست. خیلی خیلی پاکت‌های جذابی هستند. جنس خیلی خوبی دارن، مقوای ضخیمی هستند و خیلی جالب بود. 5 تا پاکت با 5 تا نقش مختلف که به نظرم جذاب بود. و کارت ها هم خوب راحت باز شدن. 2 تا بک دارن یا شاید نه بیش از 2 تا. یک سری کارت ها این بک رو دارن که مربوط به همون پدر بزرگ مادر بزرگ 2 شخص سوار میشن. یک سری از اونها این بک رو دارن ولی در
رنگ های مختلف، یک رنگ قرمز، یک رنگ نارنجی و یک رنگ سبز که بیاید با همین شروع کنیم. این نقشه‌ای هست که در این کارت ها استفاده میشه، آیتم های مختلفی که احتمالاً در بازی شما میتونید استفاده کنید. جنس کارت ها جنس خوبی هست، به نسبت ضخیم، یک بافت ریزی هم داره روش. یک سری آیتم دیگه اینجا هست. خیلی گربه ترسناکیه. شما با عنوان یک گربه حتی با حشرات هم ارتباط خواهید گرفت. حالا اینکه نوع این ارتباط چطور باشه دیگه باید در بازی دید. یک موش بسیار کپل و یک موش شکم ظاهرا. خب یک سگ مهربان و یک سگ اخمو. بسیار خوب، این هم از این. بریم سراغ دسته بعدی و در واقع شخصیت های دیگه و آیتم های دیگه ای که در بازی استفاده میشه. یک سری پرنده، یک گربه ای که سر جنگ داره. خب بریم سراغ این دوتا. فکر می‌کنم این شاید تعداد خونه هایی باشه که هر کدوم از اینها در هر در واقع سری حرکت میکنن. به نظر اینطور میاد، باز باید رولبوک رو چک بکنم چون فقط عدد هست. به نظر میرسه که این اتفاق بیفته. و این هم از این دسته کارت. خب بریم من کارت ها رو اسلیپ کنم و توکن ها رو پانچ کنم، جعبه ها رو درست کنم، بورد های شخصی رو هم همینطور، و بعد برگردیم و اونها رو با هم دیگه مجددا ببینیم. Board Game Box. من توکن ها رو پانچ کردم و کارت ها رو هم اسلیپ کردم و این جعبه های خیلی خیلی زیبای گربه رو هم درست کردم. واقعا جعبه های خیلی زیبایی میشن وقتی که سر هم میشن. توی هر کدوم از این جعبه ها قطعات مخصوص اون رنگ وجود داره، شامل فیگور گربه، کیوب های همون رنگ و توکن های زنگوله که خیلی راحت داخل این باکس قرار میگیره و شما میتونید استفاده کنید ازش. این باکس ها رو به این ترتیب من در واقع اینجا قرار میدم. یه نکته رو بگم، من چند تا از پانچ بورد ها رو در زیر این در واقع دیوایدر گذاشتم که یه مقدار سطح دیوایدر بیاد بالا. اینطوری کمتر در واقع قطعات توی جعبه حرکت خواهند کرد. یه باکس دیگه هم اینجا هست که مخصوص تمام توکن های 5 گربه‌ای هست. این توکن ها که همگی میان داخل این باکس قرار میگیرن، همونطور که از تصویرش هم مشخص هست. و یک سری استندی هم داشتیم که در واقع سرهم شدن و همشون رو من در قسمت بالا گذاشتم، مثل این پدر بزرگ و مادر بزرگی که اینجا هستن یا درختایی که در بازی در واقع وجود دارن. به این ترتیب اینها سرهم دیگه میشن. یا شخصیت های دیگه‌ای که در بازی هستن مثل این گربه اخمالو یا این پسر بچه‌ای که هست. اینها همه سرهم شدن و در این قسمت بالا در کنار اون جعبه توکن ها به این ترتیب قرارشون دادم. متأسفانه خیلی روشی برای منظم کردنشون نیست و مقدار تکون خواهند خورد اونجا. 4 تا بورد هست، در واقع 4 تا از بوردهای شخصی، قسمتی از بوردهای شخصی که میتونه در بالا قرار بگیره. کارت ها، بقیه توکن ها که توکن های مختلفی هستن در اینجا قرار میگیرن. یک باکس دیگه ما اینجا داریم. بذارید من این باکس رو هم نشونتون بدم که من تعدادی از توکن ها رو در واقع داخلش جا دادم. یک باکس دیگه هست به این ترتیب که در یکی از سناریوها استفاده میشه. من تعدادی از توکن ها که جا میشد رو توش گذاشتم که از فضای بیشتری استفاده بکنم. 2 تا تاس بازی، توکن فرست پلیر که من این وسط میذارمشون و یک نمگیر که میذارم اینجا. پاکت هایی که در داخل بازی بود برای جا دادن در واقع کارت ها و توکن ها بود که خب از دید من کوچیک هست برای این کار، مخصوصا وقتی که اسلیپ میشن کارت ها یا حتی توکن ها به خوبی جا نمیشن و برای من اینها رو بدون استفاده و در واقع دست نخورده اینجا گذاشتم. از اینها استفاده نکردم. بورد اصلی بازی میاد روی همه اینها
یک بورد دیگه هست که اینجا قرار میگیره. بوردهای شخصی در این قسمت قرار میگیرن و این 4 قطعه بوردی که در واقع به ازای هر کدوم از بازیکن‌ها به بورد اصلی اضافه میشن میان در این گوشه به این ترتیب قرار میگیرن: دفترچه بازی و دفترچه سناریوها. و به این ترتیب باکس بازی کیوتو نانکو در واقع ارگانایز میشه. درب باکس مقداری ممکنه که سخت بسته بشه، خیلی درب کیپی داره، بنابراین مقدار طول میکشه تا در به جای خودش برسه. بسیار خوب. این هم از بازی جذاب گربه در کیوتو یا گربه کیوتو نانکو. امیدوارم که از دیدن این آنباکس خوشتون اومده باشه و لذت برده باشید از کامپوننت و طراحی زیبای این بازی. اگر که نظری دارید در کامنت ها با همون به اشتراک بذارید، میدونید که حتما جواب میدیم به کامنت ها تک تک و مثل همیشه خوب باشید.